سلام به شما بینندگان تلویزیون برابری. برنامه امروز پنجشنبه 23 ژوئیه 2015 برابر با اول مرداد ماه 1394 رو به شما تقدیم میکنم. برنامه امروز شامل چند خبر و گفتگویی با هدایت سلطان زاده درباره توافق اتمی رژیم اسلامی با گروه پنج به علاوه یک است. امید که این برنامه مورد توجه شما قرار بگیرد. معلمان ایران باز هم اقدام اعتراضی مشترک دیگری رو برای روز 31 تیر ماه فرا خوانده بودند و دیروز پنجمین حرکت اعتراضی معلمان در تداوم اقدامات اعتراضی ماه‌های گذشته برای دستیابی به مطالبات معلمان ایران بود. این اقدامات اعتراضی سراسری از 3 و 8 اسفند ماه سال گذشته شروع شده و با اعتراضات سراسری 27 فروردین ادامه یافت. برای 4 بار در روز 17 اردیبهشت 94 باز اعتراضات معلمان به شکل سراسری در 70 شهر بزرگ و کوچک ایران ادامه پیدا کرد. این حرکت‌های اعتراضی تونست یک جنبش اعتراضی قدرتمند و مطالباتی رو در سراسر کشور شکل بده و باعث افزایش روحی معلمان و پرستاران و بسیاری از کارگران و موزبگیران شد. مطالبات معلمان ایران مجموعی از درخواست‌های مهم نظیر مقابله با خصوصی‌سازی نظام آموزشی و برقراری اصل آموزش رایگان برای همه و افزایش سهم بودجه آموزش و پرورش در بودجه کشور، افزایش حقوق معلمان متناسب با سطح تورم و پایان دادن به نظام حقوق‌های معادل زیر خط فقر، از بین بردن تبعیض در نظام استخدامی معلمان، همسانسازی ضوابط استخدام از جمله رفع تبعیض جنسی، پایان دادن به استخدام پیمانی، پاره وقت و نیمه وقت و تبدیل قراردادهای پیمانی به قراردادهای رسمی، برقراری روی پوشش دائمی و مؤثر و واقعی بهداشت و درمان برای همه رو تشکیل میده. از جمله مهمترین درخواست هایی که دیروز در تظاهرات معلمان اعلام شد، مسئله آزادی معلمان و رهبران جنبش معلمان، خصوصا رسول بداغی، محمود باقری، علیرضا هاشمی، علی اکبر باغبانی، علیرضا قنبری و نیز اسماعیل عبدی بود. پاسخ رژیم جمهوری اسلامی به جنبش مطالباتی معلمان همواره حاکم کردن سانسور کامل مطبوعاتی درباره مطالبات اخبار اعتراضات معلمان و تهدید معلمان توسط دستگاه‌های امنیتی و انتظامی برای متوقف کردن اعتراضات و دستگیری مسئولین کانون صنفی معلمان ایران بوده. تجمع 31 تیر ماه در حالی فراخوانده شده بود که اعتراضات معلمان بازتاب جهانی پیدا کرده و چندین اتحادیه کارگری و معلمان در انگلستان و فرانسه و کانادا و همچنین نهاد بین‌المللی آموزش جهانی خواستار آزادی دبیر کل کانون صنفی معلمان شدند. بیزه کلای گستین یادشتر دوم. در پی حمله تروریستی روز دوشنبه 20 ژوئن در شهر مرزی سروش ترکیه، هزاران نفر در 19 شهر کشور با برپایی تظاهرات و سردادن شعار علیه گروه تروریستی داعش و حزب عدالت و توسعه این حمله رو محکوم کردند.
در این تجمعات اعتراض‌آمیز که از دوشنبه شب آغاز شده و تا روز سه شنبه ادامه داشت، تظاهرکنندگان با سر دادن شعارهای علیه حزب عدالت و توسعه این رژیم رو و این دولت رو همکار گروه داعش توصیف کردند. در حمله تروریستی به یک مرکز فرهنگی در شهر مرزی سروش 31 تن کشته و بیش از 100 نفر زخمی شدند. در انفجار مرگبار کمپ فدراسیون انجمنهای جوانان سوسیالیست انقلابی در شهر سروش تعداد بسیار زیادی جمع شده بودند. 300 نفر از اعضای فدراسیون انجمنهای جوانان سوسیالیست انقلابی در اون گردهمایی شرکت کرده بودند تا کمکهاشون رو برای بازسازی کوبانی و حمایت از کودکان این شهر سازماندهی کنند. این جوانان با کمپینی سراسری در ترکیه با جمع آوری کمکهای مالی و کالاهای مورد نیاز و به ویژه وسایل مورد نیاز کودکان قصد همیاری برای بازسازی کوبانی را داشتند. آنها اعضای شاخه جوانان حزب سوسیالیست مظلومان بودند که بخشی از اتحاد دموکراتیک خلق ترکیه می باشد. کشته شدگان اغلب جوانانی بودند که برای کمک به کردهای جنگ زده شهر کوبانی در سوریه کمک رسانی می کردند. در استانبول هزاران تن با تجمع در میدان گلاتسرای حمله تروریستی سروش را محکوم کردند. در این تظاهرات شماری از نمایندگان حزب اتحاد دموکراتیک خلق‌ها در مجلس نیز حضور داشتند، معترضان علیه حزب عدالت و توسعه و گروه تروریستی داعش شعار دادند. پلیس استانبول پس از قرائت بیانیه مطبوعاتی و اعلام پایان تجمع برای متفرق کردن تظاهرکنندگان از گاز فلفل و خودروهای آب پاش استفاده کرد. تظاهرکنندگان در آنکارا نیز به سوی دفتر مرکزی حزب عدالت و توسعه راهپیمایی کردند و پلیس با ایجاد موانع از حرکت تظاهرکنندگان به سوی دفتر مرکزی حزب عدالت و توسعه ترکیه جلوگیری کردند. در دیاربکر، بزرگترین شهر کردنشین ترکیه، هزاران نفر با سر دادن شعارهای علیه داعش و حزب عدالت و توسعه تظاهرات کردند. در شهرهای ازمیر و اسکیشهر و آدانا، مرسین، وان، آنتاناکیا، مانیسا، آکاسار، بورسا، ماردین، دینزلی، مدیات، آنتالیا، تارسوس و ده شهر دیگه هزاران نفر در اعتراض به این حمله تروریستی شرکت کردند. این اقدام جنایتکارانه بر متن حمایت‌های آشکار و پنهان حزب عدالت و توسعه از داعش معنا و مفهوم خاصی پیدا می‌کند. بازو داشتن مرز برای عبور و مرور اعضای داعش، ارسال تسهیلات و حمایت لوجستیکی از آنها به ویژه در جریان مقاومت درخشان کوبانی، زمینی روش و گسترش این جریان تاریک‌اندیش و جنایتکار و تبهکار رو فراهم ساخته. کینه و نفرت این جریان و حامیانش در حزب عدالت توسعه از مبارزان کرد و به ویژه مقاومت قهرمانانه رژوا بر کسی پوشیده نیست. نزدیک به 70 اقدام تروریستی علیه اتحاد دموکراتیک خلق‌ها در جریان مبارزات انتخاباتی ترکیه نشون داد که حزب عدالت توسعه و سازمان امنیتش میت تحت کنترل دولت و همبستگی آشکار و پنهانی با جنایتکاران داعش دارند و همواره در پی ضربه زدن به جریان کرد و جریانات مترقی و چپند. کشتار ددمنشانی جوانان سوسیالیست که با عشق و شور فراوان قصد داشتن همبستگی انسانیشون رو با کودکان و زنان و مردان کوبانی نشون بدن، اوج ددمنشی جنایتکارانیه که منطقه ما رو فرا گرفته. منطقه‌ای که کشتار کمونیست ها و دگراندیشان، سوسیالیست ها و آزادی خواه ها و همه جریانات و گروه های کوچک ملی رو بسیاری بارها تجربه کردند. از کشتار کمونیست های عراقی توسط بعثی ها تا تیرباران کمونیست ها توسط همین کودتاچیان ترکیه، اعدام های جنایتکارانه در ایران توسط رژیم جمهوری اسلامی، همه و همه نشون میده که کمونیست ها متاسفانه همچنان در صف مقدم سرکوب، شکنجه و اعدام و کشتار قرار دارند و آدمخواران اسلامی و تاریک‌اندیشان در برخاست از گورستان‌های تاریخ شمشیرهای قساوت و تبحش خودشون رو تیز کردن و باعث این کشتارهای وحشیانه شدن.
کشتار دلخراش عاشقان انسانیت و برابری و همبستگی در سروش ترکیه بر متن چنین وضعیتی انجام میشه. ما به همه کسانی که دل به انسانیت دارن این فاجعه رو تسلیت میگیم و دوش شادوش همه رزمندگان راه آزادی و برابری و انسانیت، همه رزمندگان انقلاب رجوا به مبارزه مشترک علیه داعش و دولت اسلامی و نظام سلطه و همه پرچمداران جنگ و جنایت و ارتجاع، نجات پرستی و سرمایه‌داری ادامه خواهیم داد. آیندگان هرگز نقش جنایتکاران حاکم در دولت رجب اردوان را در یاری به تبهکاران دولت اسلامی و داعش علیه ملیت‌های ساکن منطقه فراموش نخواهند کرد و آن را نخواهند بخشید. Fenerbahçe yıkılmaz, Ali İsmail korkmaz. Fenerbahçe yıkılmaz, daha 19 yaşında üstlerinde özgür dünya, öptüğü çubuklu forma yaşayacak anısında. Ali İsmail korkmaz, Fenerbahçe yıkılmaz. Ali İsmail korkmaz, Fenerbahçe yıkılmaz. İnsan دشواری وظیفه است. کانون نویسندگان ایران در 15 سالگرد درگذشت شاعر بزرگ معاصر احمد شاملو از مردم ایران خواسته است که یاد الف بامداد را پرشورتر از همیشه گرامی دارند. شاملو شاعر آزادی و نماد مقاومت روشنفکران و اهل قلم آزاداندیش ایران در برابر استبداد، جهل، ستمگری، ابتذال و سانسور بود. در تاریخ کهنسال کشور ما کم نیستند شاعرانی که نام بلند و پرآوازه‌شان بر تاریخ فرهنگ بشری می درخشد و جهانیان مردم ایران و زبان فارسی را به اعتبار و نام و آثار آنان می شناسند و می سنجند. شاملو بی تردید یکی از آن نام‌های بلند و پرآوازه است. مردم فرهنگ دوست ایران در 15 گذشته نشان دادند که برغم تمام مانعها و تنگ نظری هایی که حتی سنگ مزار شاعر را تاب نیاوردند، بیش از پیش آثار او را پاس می دارند و از کلام شاعرانه او برای زندگی و زیبایی الهام می گیرند. بامداد راهگشای شیبه نو در شعر فارسی، سراینده بخشی از زیباترین و ماندگارترین سرودهای زبان فارسی، گردآورنده گنجینی زبان و فرهنگ مردم کوچه و بازار در کتاب ارزشمند کوچه، آغازگر سبک و سیاقی نو در روزنامه‌نگاری ادبی و فرهنگی و از اعضای برجسته و قدیمی کانون نویسندگان ایران بود. کانون نویسندگان ایران همراه با دوستداران فرهنگ و ادب و جوانان آزادیخواه روز جمعه 2 مرداد ماه سال 1394 ساعت 5 بعد عصر با حضور در گورستان امامزاده طاهر کرج مزار احمد شاملو شاعر عشق و عدالت و آزادی را گلباران می کند. ما همراه با همه شما یاد شاملو شاعر آزادی، عدالت و برابری را گرامی می داریم. دهانت را می بویند مبادا که گفته باشی دوستت می دارم، دلت را می بویند روزگار غریبی است نازنین، و عشق را کنار تیرک راه بند تازیانه می زنند. عشق را در پستوی خانه نهان باید کرد.
در این بنبست کج و پیچ سرما آتش را به سوخت بار سرود و شعر فروزان می دارند. به اندیشیدن خطر مکن، روزگار غریبی است نازنی، آن که بر در می کوبد شباهنگام به کشتن چراغ آمده است. نور را در پستوی خانه نهان باید کرد. آنک قصابانند بر گذرگاه ها مستقر، با کنده و ساتوری خونالود. روزگار غریبی است نازنی، و تبسم را بر لبها جراحی می کند و ترانه را بر دهان. شوق را در پستوی خانه نهان باید کرد. کباب قناری بر آتش سوسن و یاست. روزگار غریبی است نازنین. ابلیس پیروز مست سور عزای ما را بر سفره نشسته است. خدا را در پستوی خانه نهان باید کرد. پرستویی در باد هنگامی که تو هلهله میکنی، به خاطر شبنمی بر برگ هنگامی که تو خفته ای، به خاطر یک لبخند هنگامی که مرا در کنار خود ببینی، به خاطر یک سرود، به خاطر یک قصه در سر در این شبها تاریک، در این شبها به خاطر عروسک های تو، نه به خاطر انسان های بزرگ، به خاطر سنگ فرشی که مرا به تو میرساند، نه به خاطر شاهراهای دوردست، به خاطر نافتان هنگامی که میبارد، به خاطر کندوها و زنبورهای کوچک، به خاطر جار سپید عب در آسمان بزرگ آرام، به خاطر تو، به خاطر هر چیز کوچک و هر چیز پاک که به خاک افتادن. به یادار از امهایت را میگویم، از مرتضی سخن میگویم. حالا بازی گاهی تو شک می‌بندد، خوشنام زربان سیاه تو را